انقدر حس کمبود داشتم به نسبت به بقیه که از بچگی حس خودکشی داشتم. هیچ وقت انجام ندادم ولی از بچگی حس خودکشی داشتم، برای اینکه هی فکر می‌کردم یه چیزی هست که من ندارم که اونا دارن و به خاطر همین باید زندگی نکنم. من یه دفعه توی تولدی بودم، تولد یک هنرپیشه بسیار بزرگ و همه که توی اون اتاق بودن همشون تاپ سوپر استارا بودن. داشتم با یکی از این سوپر استارا حرف می زدم، یه دختری اومد که اون دخترم سوپر استار بود و این دختر اومد منو کاملا انگاره که تو وجود نداری، یعنی صاف به اون آقای نگاه کرد و انگاره که من هواام که من که اون موقع اعتماد به نفس اصلا نداشتم گفتم انقدر تو بی‌ارزشی که این تو رو نگاه نمی‌کنه. الان که اعتماد به نفسم به نظر خودم خیلی خوبه، الان میتونم ببینم که اصلا اعتماد به نفس نداشت. وقتی توی ناکافی بودن زندگی میکنی همه چیزو توی اون فیلتر میبینی، همه چیزو ربط میدی به ناکافی بودن خودت. همه داستانهایی که میبافی اینه که خب این اتفاق افتاد، این نشد، این آدم اینجوری با من اینجوری رفتار کرد، برای اینکه من کافی نیستم. نه، وقتی تو توی عزت نفس زندگی میکنی، توی فراوانی زندگی میکنی، همونو برای همه میخوای، هیچ وقت بی‌اعتنایی نمی‌کنی به کسی. اون خدا رو توی همه تشخیص میدی، اون فراوانی خود تو همه تشخیص میدی، حتی اگر اون آدم توی خودش تشخیص نده.